سلام و درود دوستان همراه. ادامه این سری ویدیوهای آموزشی آمادگی برای کنکور عملی هنر رو با شما هستم. من ناصر احمدزاده، کارشناس ارشد نقاشی، طراح نقاش و مجسمه ساز. با من باشید و مثل همیشه ازتون خواهشی که دارم این است که ویدیو رو توی همین فضای کانال خودم ببینید و به شیوه آنلاین لطفاً دانلود نکنید، با دقت ببینید و بعد از دیدن تمرین کنید، به خاطر اینکه مطالبی که یاد گرفتید و دقت کردید حتما توی ذهنتون بشینه. بعد از اینکه دیدید این تمرین فوق‌العاده میتونه مفید باشه. بسیار خوب، کار رو ادامه میدم باز با همون آبی قبلی، آبی پروس، آبی تیره ترین آبی و این چین و چروک‌ها و البته نقاطی که باید سایه بیشتری داشته باشن و در نتیجه این سایه عمق بیشتری داشته باشن و تیرگی و تأکید بیشتر، با این آبی انجام میدم این کار رو. ببینید چین ها، چروک ها و جاهایی که تیره است به دلیل وجود هم سایه و هم رنگ خود اون پارچه. شیوه استفاده از مداد رو دقت کنید. خب در حالتهای مختلفی که با مداد ما کار میکنیم، بافت‌های مختلفی رو میتونید داشته باشید که هر کدوم در جای خودش میتونه فوق‌العاده مفید باشه. خیلی خوب، یک مقدار هم باید روی صورت ها کار بکنیم. حالا رنگی که مخصوصا شما اونجا خیلی لازمه که با اون شروع بکنید، رنگ پوست رو، یک رنگ میانگین، یک رنگ بینابین، یک چیزی مثل همین اکر، با این فعلا یک لایه قسمت های وسیع تر پوست رو، حالا هم صورت هم دست ها، این رنگ رو میزنید. کلا توی این زمانی که شما دارید برای آزمون سر جلسه هستید برای کار عملی، باید مدیریت زمان داشته باشید و هر لحظه ساعت روبروتون باشه و ببینید که چقدر از وقتتون باقی هست. پس هم باید سرعت عمل داشته باشید و هم این که در حین این سرعت با سرعت کار کردن تمام مواردی که لازمه رو رعایت بکنید، یعنی هم از تناسبات گرفته تا حرکت و خیلی موارد ریز و درشت دیگه. خب من قسمت هایی که با مداد کار کرده بودم رو پاک نکردم. حالا فرضم بر اینه که زمان خیلی کمه و من دارم با سرعت کار میکنم، فرصت این رو ندارم. البته خب کار من خیلی خطهاش زیاد نبود و اگر هم بود به هر حال سر جای خودشون بودن و نیازی به پاک کردن نبود. حالا جاهایی هم که دقیقاً قرار گرفته توی اون قسمتی که باید رنگ باشه اشکال نداره. به هر حال این کار سریعیه و هر داوری هم که این کارها رو شما رو میبینه این رو حتما مد نظر خواهد داشت که شما توی زمان کم و مجبور بودید با سرعت کار بکنید و به اضافه استرس فضا و کار شست و رفته ای رو از شما انتظار ندارن. خب بحث هارمونی رو دوباره تکرار میکنیم، اشاره هایی و تکرارهایی با این رنگ روی قسمت های دیگه، هرچند کم هرچند مختصر. و حالا میریم سراغ رنگ دیگه. میتونیم حالا باز توی مایه های همین رنگ خاکستری رنگی یک اکر دیگه، یک اکر این مقدار تیره تر سایه های بیشتری رو نشون بدیم.
یک مقدار حالا اختلاف رنگ پوستا رو میتونید تا حدودی یه جاهایی در نظر بگیرید، ولی آنچنان توی این زمان کمی که شما دارید فرصتی ندارید که بگید رنگ این شخص با اون یکی اینقدر فرق داشت. مثلا جزو مواردی که خیلی مثلا لازم نیست. اشاره به جزئیات کم. حالا میتونم رنگ یک مقدار تیره تر تو مایه های قهوه‌ای استفاده بکنم. خب اختلاف بین دست ها، تیرگی روشنی هاشون، این دوتا دست رو از هم دیگه کاملا میتونه جدا کنه. جاهایی رو اگر بخواید یک جوری با مداد روشن بکنید، با پاک کن روشن بکنید، یعنی به نوعی مثل رنگ سفید استفاده بکنید و بعد اونجا رو رنگ دلخواهتون بزنید، این پاک کن اتودی میتونه خیلی مفید باشه. خب و باز این رنگ توی فضا هر سطح افقی رو دیدید حتما اون تکرار خطاتون بافتی که ایجاد میکنید بافت افقی باشه. البته بستگی به فضا داره. مثلا بافت افقی که ما اینجا استفاده کردیم تبدیل به مورب شد به خاطر همون قضیه پرسپکتیو که تنوعی توی فضا داشته باشیم و یک دیوار صاف و بیروح روبروی ما نباشه. اینه که یک مقدار این خط کنج دیوار و برخورد دیوار و کف رو به این شیوه ما مورب قرار دادیم به خاطر ایجاد این تنوع دید، تنوع حالت سه‌بعدی حتی اشیایی که توی این فضا هست. خب دیگه کم کم میتونیم وارد رنگ ها بشیم که البته زمان این ویدیو هم به پایان رسید. تمام توضیحاتی که دادم رو دقت بکنید، تمرین بکنید و بعد به ویدیو بعدی بپردازید. لایک و کامنت یادتون نره. تا ویدیو بعدی خسته نباشید. بدرود.